Times have moved on, and the stuff that was cool back then isn't cool anymore. Needs an update. Yeah. Everybody, welcome to the Art of DMC. My name is Alessandro Taini. I'm the visual art director of Ninja Theory. Well, imagine Dante in a Western movie, Capcom. This is the first sentence Capcom told us. We tried. Well, maybe they didn't mean that. But we thought this was actually the movie we really like it because it's cool. سری چیزا هستن به نظر منفی میان، یک سری چیزا واقعا منفیان، میتونن در کنارش تاثیر مثبت هم داشته باشن. شاید شما ندونید، شاید یادتون رفته باشه و شاید همون مدلی میپسندید که خب یه جای کار میلنگه و شاید صرفا یه نکته‌ای رو نمیبینید که همون میتونه یه پرسپکتیو دیگه بهتون بده. Hundreds of years. Are you sure you know your way around? Like the back of my hand. Whoa. Are you nuts? I forget. You and I see things differently. Seeing things differently can open new paths. What do you mean? You only see evil in me because I'm a demon. Try opening your mind. It's all a matter of perspective. As I said, I see things differently. فرض کن برای پرزنت کردن بازی دانته رو گذاشت کنار یه سری تصاویر که بگی دانته گیه و با حال نیست. کاراکتری که غربی میپسنده برای طراحی این شکلی باید اینطوری طراحی کنیم و guess what fucking تایلر فایت کلاب الان الگوتون بود برای دی ام سی اینجا طوری نشستی اکثر نشون دادی که دانته نباید این شکلی باشه، برای این شکلی باشه فلان. بابا شما دیگه کی هستی؟ این یه ویدیو کامل نیست و میتونه اطلاعات غلطی رو بده، اما از مسئله پیش اومده میشه استفاده کرد با در هر صورت راجع به اون کانسپت ها صحبت کرد. و اضافه کنم که این قرار بود یه ویدیو شورت 1 دقیقه‌ای باشه، هر کاری کردم دیدم نمیشه، مثلا 20 دقیقه میشه به طرز احمقانه‌ای. مثلا کوتاه کردم دیدم بازم نه، تو 1 دقیقه نمیشه جا داد. پس الان یک ویدیو کوتاه صرفا اشاره به یک سری چیزها و یک سری صحبت‌های کلی که توی چنل باشن، چه به عنوان یادآور برای من چه شما که راجع به این مسئله بیشتر بدونیم صحبت کنیم، چه خود DMC چه اون کانسپت هایی که مطرح میشه. و با دید خارج از یک DMC فن بودن یا یک مخاطب دیویل میکرای هم میخواستم راجع به این قضیه صحبت کنم. از بود آرتیستیک صحبت راجع به آرت بوکا، رفرنس گرفتن، کجا بر اساس همین GDC میشه گفت اصلا بهتره شما یه سری جا رفرنس رو نشون ندی به نسبت اینکه چه واکنشی مردم نشون میدن، هر چقدر هدفت اون چیزی که به نظر میاد باشه یا نباشه. ولی نمیخواستم بحث رو ببرم اون سمت و با اینکه حذف کردن اون ساید از منطقی که این صحبت میتونه خودش داشته باشه میکاهه، ولی خب اینطوری بودم که میگم الان مثلا همین آرتیست راجع به اتیتیود صحبت میکنه که میگه اوکی کل تایلر دردن دیزاین کرده با کل اتیتیودشه، پس ما هم بخواستیم دانتر هم همینطوری درست کنیم. بعد کل اون DMC اینسیدنت رو میبینی و خود اتیتیود تمیم اینطوری بودم که اوکی یه سری جاها من باید اون یه بعد قضیه رو بذارم کنار، فقط میخوام از این یه زاویه این سرمایه کنم. متنی که دارم اصلا کامل نیست چون خیلی کات خورد و بعد از اینکه سیو کردم دوباره رکورد کردم چند روز بعد دیدم گند زدم، اومدم متن رو برگردونم کامل کنم نتونستم. اینجوری بودم که اوکی گذاشتن این ویدیو حداقل بهتر از هدر دادن چیزیه که اون اشارش هم میتونه خیلی باشه. حداقل من اینجوری حس میکنم و بارها هم امتحان کردم که اشاره به یک سری چیزها هم اگه حداقل اون بحث جذاب باشه دیگه بچه‌ها خودشون پیگیرش میشن. یه چیزی که هست از همین الان بگم چون شاید یادم بره، چی کول هست چی کول نیست یه چیز سابجکتیو عزیزان.
تو وقتی نمیتونی تشخیص بدی برای یک فرهنگ چی باحاله چی باحال نیست، یا به اندازه کافی راجع به اون فرهنگش تحقیق نکردی، یا خود اون اثر فرهنگش رو به درستی تصویر نکشیده یا ثبت نکرده، که همین موضوع رو بعداً راجع به پرنس آف پرشیا میخوام صحبت کنم و چطور اثرهای غربی نمیتونن اثر مربوط میدل ایست و اونقدر که باید خوب در بیارن، حداقل بر اساس دیتاهایی که از مردم خودشون دارن و فرهنگی که توش بزرگ شدن. خوبه که باز الکس و اورشن و این چیزا رو دیگه میذارن، واقعا خیلی واسم جذاب و کوله. زمانی که DMC نینجا تئوری اومد برای پرزنت کردن بازی، دانته رو گذاشت کنار یک سری تصاویر که بگه دانته گیه و باحال نیست. کاراکتری که غرب میپزنده برای طراحی این شکلی باید دیزاین کنیم و باید ریلیستیک باشه. دود این کرم غربی ها با ریلیستیک بودنه، وای دیوونم میکنه، وای. حالا و میگن احتمالاً توی DMC 5 قضیه دانته و کلاً کلاه گاوچرونی که باش دنس مایکل جکسون میره همونه و عملاً مسخره دارن میکنن ژاپنی این قضیه رو. و الان شاید واسه یک سری از مخاطبام یک سری آدما تکراری باشه این حرفا، ولی خیلی برام پیش میاد این قضیه، پس این اجازه رو بهم بدید که تکرار کنم این قضیه رو. بچا من تو ویدیوهام تمام تلاشم رو میکنم که از یک اتفاق به خصوص استفاده کنم، بهش اشاره کنم، اما حرفایی که میزنم فراتر و خارج از اون قضیه مثال و هر چیزی که هست باشن. و الان یهو یک کلمه گفتم DMC اینجوری DMC اونجوریه، نه بگی که ولی خب گیم خوبیه، گیم پلی خوبی، اصلا بحث این نیست، یا نه ولی اکچولی در اصل این اتفاقه برای گیم نیفتاده بود و این یک کلمه یه جور دیگه است. حداقل از این داستان تخیلی که اصلا دارم تعریف میکنم ببینیم چیش بده و این کارا رو تکرار نکنیم اگه خواستیم گیم دیولپر بشیم. خوبه اینجوری بگم؟ خوبه. پس DMC گیم خوبیه و اگه تایتل DMC اینا نداشت به کنار. ما وقتی اینقدر یه اثر و کاراکترش تنفر داری و کل مخاطب‌هاش رو مورد تمسخر قرار میدی به روش‌های مختلف، چطور میتونی همون اثر رو ریبوت کنی؟ چیز عجیب غریبیه به راستی. وقتی شما همینطوری اثر رو تجربه کنین متوجه یک سری چیزا میشید، ولی ته تهش میگه اوکی دایرکشن فرق میکنه دیگه، دایرکشن قرار غربی باشه. ولی وقتی به عنوان یه مخاطب به خصوصی سراغ اثر میاد با یه ویژن به خصوصی و یه سری دیتا اینجوری که این اصلا من هاستیج نگه داشته، میگه بیا من این به بعد قراره این باشم، با مورد DMC هیچ کاریش هم نمیتونی بکنی. و بعد یه عده‌ام وایسادن میگن نه گیم اگه تایتل DMC نداشت گیم خوبی میشد. خب نو وی شرلوک، کل حرف مام همینه. داریم میگیم گیم اون DMC رو کامل داره میذاره کنار، اینطوری که وای این قرار این آینده DMC باشه و حتما هم قراره همون کاراکترها رو بهم بده. حالا با چاشنی که اینا میخوان خب برو سراغ یه کاراکتر دیگه هستن. برگردیم سر همین تنفر و برداشته که دارن. اوکی تایلر فایت کلاب الان اونگوتون بود برای DMC نینجا تئوری، گراوندد استایلیش وسترن. نشسته اکثر نشون دادید دانته نباید این شکلی باشه، باید این شکلی باشه. بابا شما دیگه چی هست؟ مخصوصا تو کنفرانس GDC که گیم دیولپرز کنفرانس یعنی اومدید جلو بقیه دیولپرها اینا رو نشون دادید و الان یعنی شما دارید یه مسیر درستی رو میرید. الان این چه کنفرانسیه؟ چی داری یاد میگی؟ چه مسیری داری میچینی؟ یا چی تو ذهنتونه شما یا علی؟ و اوکیه ها یه سری جاها حالا دارم اذیت میکنم، ولی تو به عنوان یه آرتیست غربی و کلا کسی که توی اون فرهنگ بزرگ شده میدونی که خب الکس جونز اون چیزیه که شما مثلا بهش علاقه داری، پس همونو تو بازیت میذاری. اون به چشم تو کوله، پس انجامش میدی. مخصوصا که کپکام ازت یه بازی غربی خواسته و یه ویدیو هم خواهم داشت رستگاری دیویل میکر 5 به زودی میاد و اونجا هم راجع به این قضیه صحبت میکنم که اوکی حالا DMC نینجا تئوری در مقایسه با DMC 5 چطور DMC 5 از DMC نینجا تئوری الهام میگیره، چطور مشکلاشو فیکس میکنه و یک سری ایرادی که بعد سر گرفته میشده چطور میتونستن واقعا برطرف بشن که راه حلش خود اثر نداشته. طبعا هرچند حرفای تمیم اون موقع میشنوید راجع به DMC، یک سری حرفاش به نظر باحال میاد که یه دایرکشن دیگه ای رو DMC داشت و اکسش رو امتحان کرد، ولی خب اون نتیجهش با اون حرفا یه سری جاها نمیخونه یا صرفاً داره میپیچونه طوریه. و حالا به GDC گیر میدم به خاطر این نیستش که کانسپت اون قضیه بده، من دوست دارم GDC رو، ولی اینطوری هم تو وقتی میای
از این آدینسی که فرصتی که داری استفاده میکنی و مثلا این حرفا رو میزنی، حالا بگیم برای بقیه دیولپرها، برای کسایی که قراره برن سمت گیم دیزاین، اگه قراره تو هم واسهشون همچین خط فکری یا همچین چیزی بسازی، نه واقعا حرفم اینه خیلی باید بیشتر دقت کنی تو حرفایی که داری میزنی. من میرم جدیسی نگاه میکنم، میخوام گیم دیولپرشم، حرفای تو رو گوش میدم، بعد میرم یه چیزی میسازم که بعد از این مسئله صحبت میکنم که دوست ندارم اکثر آثار به دنبال غرب پسند شدن باشن. میگن چرا؟ الان میفهمم چرا این ادجی بودن خیلی دوست دارن. حاجی میسوجونیست، مسئله ابورشن ورجیل با تفنگ، واو اونم هاکیره. ما ادجیم جالب. و خب میگم به چیزهای مختلفی توی این متنم دارم اشاره میکنم و یه سریاشو مثلا چون می‌خواستم یه خطی باشه یا یه جور تو پرانتز جا بدم تو اون ویدیو شورته، به نظر شاخه شاخه میاد ولی میگمشون. مثلا که خب آقا دیجیتالی بودن یک سری محتوا هم خوبیش یه سری جا همینه. الان شما بیا اون کنفرانس جی دی سی رو پیدا کن، نه تنها نمیتونی، انگار از اینترنت حذف شده و عملاً منبعی واسه این حرفا نداری که نشون بدی دیولپرها مستقیما چه تصوری از یه چیز داشتن، اونم همین 10 سال پیش نه 50 سال پیش. یه موقع اینترنت باعث نشه که فکر کنید الان همه چی اوکیه. خیلی آدما یک سری باورهای عجیب و غریب دارن به واسطه اینترنت و همین آدما که صداشون بلنده. درسته که همین آدما که صداشون بلنده بعضا کمک هم میکنن، هرچند که بین همونها هم منفعت طلب هست، ولی کلا صداشون تو اینترنت و تاثیرگذاری تحتش 4-5 سال انقدر زیاد شده که میگم به نظر من یک سری جاها خیلی هم خوبه که کمتر اجازه بده یک سری چیزا حذف نشن یا ملت بتونن بهش واکنش نشون بدن که طرف نیاد همچین چیزی رو به ما تحویل بده. و اوکیه، در نهایت دارن راجع به اثر خودشون صحبت میکنن توی کنفرانسی که واسه دیولپر هاست و صحبتی بین خودشونه. ولی خب اینکه بشینی اونجا و یه فن بیس رو اینسالت کنی و اینکه اون مدلی نظر تو بگی که آره دانته به این دلیل ترش دیزاین قبلیش، واقعا اصلا حرکت پروفشنالی نیست. عملا انگار فقط داد میزنی که آره من از کون دارم میسوزم که طرفدارا مثلا دیزاین قدیمی دانته رو بیشتر دوست دارن تا این. مثلا میمونه که تو صورت مخاطب داد بزنی باهاش کنار بیا، باهاش کنار بیا، باهاش کنار بیا، در صورتی که تو تصمیم گرفتی اون کارو بکنی، تو تصمیم گرفتی اون برفرض حتی اگه بگیم توهینی انجام شده باشه و بعضی اگه اجازه بدن به ما توهین حسابش کنیم بگیم که آقا چیه چیکار کردی. سری چیزای تک خطی هم نوشتم، حالا به همشون اشاره نمی‌کنم. تو کلاً من هر از گاهی یه سری ویدیو نگاه میکنم برای ویدیویی که قراره بسازم و چون شاید نسازم مثلا بهش اشاره نکردم که پرونده سازی انجام بدم عملاً، ولی 24 درگیرش نیستم چون هم ویدیو راش میشه همونقدر که میخوام خوب نمیشه و ترجیح میدم طول بکشه اما هر از گاهی ویدیو مختلف ببینم و هی اضافه کنم به اون پرونده‌ای که دارم. ولی هر از گاهی چیزایی میبینم که درگیرم میکنه و الان که گیم آواردز راجع به این DMC نینجا تئوری توییت زد، دوباره یک سری چیزا واسم یادآور شد، دوباره یه مقدار تریگر شدم و داشتم یه سری ویدیو نگاه میکردم راجع به واکنش‌های متفاوت نسبت به این گیم، باعث شد که بخوام این ویدیو رو درست کنم که مثلا شورت باشه. چون DMC نینجا تئوری کلاً همون اولش هم برام بازی جذابی نبود و هیچ جوره نمیخواستم توش اینوست کنم و اینجوری بودم که من با هیچی این حال نمیکنم، پس اوکی. مخصوصاً که دفینیتیو ادیشن کنسول اکسکلوسیو و DMC مثلا پی سی تو داری یک لسر ورژن بازی رو میری، چرا باید دوست داشته باشی هم چیزی که راجع به همینم مثلا چیزای چند خطی این مدلی نوشتم که بهشون اشاره کنم توی اون ویدیو و چون ممکنه هیچ وقت درست نکنم یا گم بشه یا خیلی طول بکشه همینجا بهشون اشاره میکنم که مثلا گیم اینستری بعضی موقع میتونه ویرد باشه. فرض کنید یاکوزا مثلا باید پول اضافه بدی دیلاکس ادیشن بخری که بتونی نیو گیم پلاس بگیری، این نیو گیم پلاس رو پشت یک $10 دیگه قفل کنی، یا مثلا همین DMC بگی اوکی من لاکان به تو نمیدم، من گیممو بهتر کردم به تو نمیدم رو کنسول، اسپشیال ادیشن ندی برای DMC 5 و واقعا قبول نمی‌کنم کسی این لسر ورژن رو دوست داشته باشه. اگه دفینیتیو ادیشن دوست دارید اوکی لحاظ گیم پلی، ولی اگه اونو دوست دارید جای دفاعی دیگه از این نیست حداقل. حالا این چیزای یه خطی که گفتم مثلا راجع به اینه که سازنده ژاپنی اینطوری بودن که ژاپن نفرین شده است برید غرب بسازه
یک مثال بارزی برای اینکه ژاپن نفرین شده است همین کپکامه، یه مثال کانترش فرام سافتوره. بعد این ریبوت فراتر از اینه که DMC تو ژانری که خودش ساخته فروش خوبی نداشته و عوامل دیگه پشت صحنه قضیه رو فراتر از این حرفا میدونن. یا مثلا همین که DMC نینجا تئوری یک سری کل وایس اکتینگ ها و داستانهاش عوض شده خیلی سریع به خاطر تریلر اولی که بیرون دادن و دفترت هایی که طبق معمول گرفتن. و همین اینسیدنت GDC رو مثلا نوشتم که آقا گفتن این کاراکتر گی نمیتونه کول باشه، ریلیستیک نیست، وات آیرونی، ریلیستیک برای گیمی که مربوط به شیطان و فرشته هاست، زن ستیزی و چیزای این شکلی که اثر یهو خودشو درگیر این چیزها میکنه. به خاطر اینکه کارگردانم میگه ما میخوایم تو اثر دایرکشن داشته باشیم و چیزهایی رو به نمایش بذاریم که کلن واسه غربی ها مورد پسند تره. و دقیقا نسبت به سالی که گیم اومده هم توجه کنید، گیم فاز اینو داره که آیم تو کول فلان، انگار واسه مخاطب همون زمان اومده که همون زمان هم موفق نشده، هرچند یک سری مخاطب همون شکلی در هر سال خوششون اومده و ازش رد شد. و میگم اصلا نیازی نیست راجع به زن ستیزی و LGBT و این چیزا توی اثر صحبت کنیم، انقدر چیز هست که اینا صرفا یه سری چیزای کوچیک باشه، نه اتفاقا اون تصویر بزرگی که خیلی‌ها به این گیر بدن پس بخاطر این دوتا کلمه الان گیم بده. به نظر من که بازی شاهکاره، مخصوصا با باس الکس جونز و اون گیمیکی که داره، پر از گیمیک باس و کاملا یا مثلا اینکه اینطوری بودن به کاراکتر دانته شرقی که اتفاقا خیلی هم هارد چارمینگه و کاریزماتیک تره، اینجوری بودن که نه شما نگاه کن DMC 2 دانته اجی بود که دود چرا DMC 2 چی دارید میگید؟ حالا اینجا اجیه دوست ندارن، پس ما دنبال ساخت کاراکتری بودیم از دوره 1970 اینا بیاد، فاز پانک و اینا رو داشته باشه، اون خشونت رو به تصویر بکشیم، خشونتی که ما رو به اینجا کشونده و یک سری چیزها رو نقد کنیم که این دو خط باحاله، ولی بد در آوردنش اتفاقا میشه توی اثر یا حداقل اون تریلر اولیه دید. و کلا خشونت چی کوله چی کول نیست، یه سری جاها واقعا مهه، ولی میگم میتونید صحبت‌های تمیم راجع به DMC و اون دایرکشن که داشتن رو پیدا کنید. از بین این چیزهای یک خطی چند تا چیز دیگه هم میمونه، به یکی دیگه هم اشاره میکنم و خیلی‌ها میگن اصلا گند خود کپکام بوده، دقیقاً به خاطر اینکه میخواستن DMC به هیچ وجه شبیه به اون چیزی که خودشون ساختن نباشه و پافشاری خیلی بیش از حدشون باعث اون تفاوتی شده که خیلی بد در اومده. مخصوصا که کپکام کلن کمپانی که بالا پایین زیاد داره، ولی تو پشت صحنه خودش همیشه نشون میده که حساسیت خیلی زیادی رو نشون میده روی کارهایی که میخواد بکنه و هدفش معمولا مشخصه تو تک تکی کاراکترها و کاری که میخواد بکنه. و خب وقتی اینجا گفتن که ورجیل پرورت باشه، اینطوری هم اوکی و از عمد یک مستر پلنی بوده که وای اگه غربی اینو بدن ما میتونیم مثلا با DMC کامبک بزنیم و بگیم فقط خودمون میتونیم از پس این فرانچایز بر بیایم. خیلی احمقانه است به نظرم، ولی ارزش اشاره رو داشت چون بامزه است، باحاله و میشه بهش فکر کرد هرچند دور از ذهنه. مثلا بین این چیزا که نوشتم بیشترش مربوط به تمیمه دیگه، اونا رو حالا بمونه برای بعدن اون پروندهمون کامل باشه دیگه، همین چیزام اینجا نگم. و یه مقدارم راجع به این نوشته بودم که یه موضوع جدا میتونه باشه اصلا راجع به تاثیرگذاری این که پیدا کردن یک سری چیزها، لیک شدن یه جمله توی مثلا کمپانی چقدر میتونه تأثیر بذاره روی این که مثلا تنفر داشته باشه یه اثر یا چقدر خوشت بیاد. مثلا پیش خود بگی چطور همچین گوساله‌ای مثلا هلبلید رو ساختن، مثال دارم میگم، من هلبلید یکی از بازی‌های فیوریتمه. یا اینکه مثلا پیش خودت بگی داداش من این چیزا رو سرچ کردم الان فهمیدم فاک دوز گایز دیگه از این بازیشم خوشم نمیاد. یا برعکس از میازاکی یه چیزی لیک میشه که آره اینا مثلا هر از گاهی اونجا میشینن دور هم مثلا مسخره بازی در میارن، مسابقه میذارن کی بیشتر فومیت اویدار دوست داره، هم چیزی میشنوی یهو رندوم اون پرسپشن یا احساس احساس میشه دیگه احساس بهتری داری مثلا به اون اثرهاشون یا اونا کلا. و اصلا اینکه ببینید چقدر DMC درگیر چیزای مختلفی بوده. مثلا DMC اول کارگردانش اینجوری بوده که آقا من میخوام این کاراکتر بریتیش باشه،
DMC 2 اینجوری باشه که ما می‌خوایم نیویورک باشه و عملاً یه معجزه است که چطور از این مسیری که طی شده، چه برای نینجا تئوری چه برای کل فرانچایز دیویل میکرای، ما رسیدیم به دیویل میکرای 5. یه ردمپشن آرکه. اون بازی هم ایرادای خودشو داره ها، ولی خب اینکه چه مسیری طی شده تا ما به همچین اثری برسیم واسم جذابه و خواهش میکنم توجه کنید که توی این ویدیو الان قرار نیست یک تصوری از نینجا تئوری یا یک سری چیزها براتون بسازم و کامنت های توهین یا یک سری چیزها بذارید. صرفا یک پرونده‌ایه که میشه بهش اشاره کرد که چطور ما این مسیر رسیدن به DMC 5 رو طی کردیم دیگه، چه از نظر کامیونیتی چه اون اتفاقایی که اون پشت داشته میفته، که احتمالاً آخرش هم در بیارم همه چی رو بفرستم کسرا کریمی تاج. من اینجوری هم که آقا من حالشو ندارم، ولش کن، بیا خودت درست کن یا خودم یه چیز همین مدلی مثل همین الان که رکورد کردم رکورد کنم و راجع به یه سری چیزا صحبت کنیم و یه ویدیو 5 ساعتم آخر زوری 4 ساعت اضافه بچسبونم به هم و آره دیگه. و یه سری چیزا هست مثلا میگم وقتی من بازی DMC رو رفتم از اولم با این تصور رفتم که اوکی صرفا یه دایرکشن دیگه است و ببینیم چی میشه، ولی یک سری جا خیلی ریز یک سری چیزا رو حس می‌کردم که مطمئن نبودم اینا از عمده یا قضیه‌ای داره. چرا حس می‌کنم داره بهم تیکه انداخته میشه، مثلا چرا حس می‌کنم این اشاره به اینه، چرا این حس می‌کنم اشاره به اونه. همونجوری بازی رو رفتم، از یه سری چیزاش اصلا خوشم نیامد، ولی بعد از اینکه بازی رو رفتم این اجازه رو به خودم دادم که کلی راجبش سرچ کنم، مخصوصا که دیگه اسپویل نمیشم راجبش، و بعد از خوندن و دونستن راجب ویژنایی که تمیم داشته و اون اتفاقی که توی GDC افتاده، اصلا دیگه حتی از اون گیم پلی هم نمیتونم لذت ببرم. حتی میگم از گیم پلی میشد لذت برد، اما بعد دونستن یک سری چیزا دیگه از همونم حتی نمیتونم. و حتی این مثلا منو سمت یه مسئله دیگه برد که اینم خواستم یه ویدیو شورت دیگه کنم و اینجورم خب اوکی اینم جا نمیشه پس ولش کن، حالا شاید یه جور کوتاهش کنم ولی مثلا چیزایی که جلوی چشممونن اما حتی متوجهشون هم نمیشیم. مثلا سر بازی راکستار خیلی بحث هست که آقا این اثر پارودی آمریکاست، پارودی یک سری چیزهاست، ولی برای توی که متوجه میشی پارودیه. نمیدونم پوینت ها میتونم برسونم یا نه، ولی برای یه بچه کسی که از اون چیزی که این اثر داره رفرنس میزنه بهش اشاره میکنه یا پارودیش میکنه هیچی نمیفهمی، این اثر صرفا داره همون کارا رو میکنه، یک سری کارها رو میکنه که ممکنه شبیه به نظر بیاد ولی در نهایت متوجه نمیشه. مثلا فرض کنیم یه سکانس سکشوال توی مثلا یه بازی هست، پارودی یه چیزه در اصل داره طعنه میزنه ولی اوت اف کانتکست بخوایم نگاه کنیم در اصل هنوز داره اون کارا رو میکنه. توی این قضیه راجع به بایونتا صحبت کردم، راجع به رزیدنت ایویل صحبت کردم، راجع به متال گیر صحبت کردم که این اوت اف کانتکست بودنه و به یه سری چیزا کانتکست میدیم به یه بهونه از یک سری چیزا که میتونن بهتر اجرا بشن دفاع میکنیم و این حرفا. اما کلا یه کلیپ دیدم اگه بنده خدایی که تو اخبار آب و هوا کار میکنه و خیلی مخفیانه تکست آهنگایی که گوش میده رو خیلی حرفه‌ای جا میده بین حرفاش. و نکته اینه برای کسی که نمیدونه قضیه چیه چند تا حالت هست که من به دو تاش کار دارم، یا متوجه میشه اما حس میکنه داره اشتباه میکنه، یا مرتبط نیست، یا متوجه نمیشه صرفا به نظرش عجیبه و ازش رد میشه، ممکنه حتی خوشش بیاد هم ممکنه بدش بیاد. اما همین مسئله منو برد سمت فرانچایز بحث برانگیز دیویل میکرای و گیم نینجا تئوری که من قبل از اینکه از یک سری چیزا با خبر باشم بازی رو پلی دادم و گفتم خوشم نیومد. دیویل میکرای 5 رفتم یه ربطای پیدا میکردم این جفتشون و اینجورم چون انگار دارن به هم تیکه میندازن، چون متوجه نمیشم دلیلشو. حس میکردم صرفا که یک سری جا انگار داره به فلان مخاطب تیکه میندازه اثر، یا منو هاستایل میکنه، یا DMC 5 داره این کارو میکنه، نیرو داره جای دانته نینجا تئوری رو میگیره، اینجا اینطوری اونجا اونطوریه. اینا رو صرفا ته ذهنم نگه داشتم تا راجبشون سرچ کنم. اینطوری بودم که اوکی دیگه صرفا یه دایرکشن دیگه است دیگه. خود کسایی که رو اثر کار کردن حتی وایس اکتورها هم دیگه به عنوان بالاسری حواسشون هست به اثر، صرفا با ویژن غربی ها رفتن جلو و بهشون اعتماد کردن. یکم سرچ بیشتر از 13 تا 10 سال پیش که راجع به بحث گیم نینجا تئوری بود باعث شد به همین چیزایی برسم که تا الان گفتم که تجربه‌ام کاملا متفاوت‌تر کرد و تنفر و علاقه من رو به موضوع مختلف بیشتر یا کمتر کرد. و کلا راجع به اینکه دیولپرها، صنعت، پابلیشر چه تصوری از مخاطب دارن، این یه چیزی بود سطحی بود که مثلا و هنوزم مهم هر چقدر سطحی بود که مثلا می‌خواستم بهش اشاره کنم بارها، ولی این حتی اصلا بامزه‌تر و خنده‌دارتر بود که خود اون دیولپرها پابلیشرها چه تصوری از همدیگه توی ساید کاری خودشون دارن.
فرانچایز DMC تک تک بازیاش بحث برانگیزه و کلی راجع به چیزهای مختلف میشه بحث کرد، ولی نیاز میدیدم که راجع به این چیزا صحبت کنم. بحثی نیستش که الان بعد 10 سال LGBT ها رفتن اینو پیدا کردن میخوان بگن وای نینجا تئوری هوموفوب وای کنسلشون کنید، به خاطر اینکه این اتفاقیه که داره زیر توییت های گیم آواردز یا خود نینجا تئوری هم میفته و یه سری دف ترید دارن بعضیا باز میدن که نه این اشتباهه و اینم کاری ندارم. 10 سال پیش بوده، شاید دیگه تموم شد، رفت یه اشتباهی بود که ازش درس گرفتن و من اصلا یک سری از فازا این رو متوجه نشدم هیچ وقت که مثلا مقاله درست میکنن 10 تا از آرتیستایی که we hate to love، چرا مثلا طرف 500 سال پیش هوموفوب بوده، میسوجونیسم بودش، اصلا تا قبل 2016 یه سری کانسپت که نبود، تا قبل از 2020 هم هنوز خیلی چیزا اوکی بود و قرار نیست به خاطر پندمیک و اون تأثیری که توی اینترنت و یوزرها گذاشت الان همه چی فیکس شده باشه. واقعا نمیفهم. ولی اتفاقهایی که کلا حول محور این اثر افتاده و تازه پابلیک بوده، اونایی که پابلیک بوده و امثال من و شما میتونیم پیگیرشون بشیم و متوجهشون بشیم، واسه هم جالبه. چه بسا اون چیزای پشت پرده‌ای که قطعاً خیلی همه چی میتونه بدتر و عجیب و غریب تر باشه و این یک سری از حرفایی بود که داشتم بزنم صرف اشاره کردن. پس بد نیست خودتون سرچ کنید ببینید به چه ربیت هولی میرسید و بحث این که اوکی اگه DMC 2 میمد چی میشد، اگه DMC 5 نیمد چی میشد، اگه DMC موفق میشد چی میشد، اگه کلا هیچ کدوم اینا ادامه پیدا نمی‌کردن چی میشد، کلی چی میشد و کلی چی شد. دمتون گرم از اونایی که حوصله کردید و حرفای منو گوش دادید. هر کدوم این صحبت‌ها که کردم رو احتمالاً بتونم الان ساده‌تر ویدیو شورتشون کنم، چون خیلی کوتاه‌تر بهشون اشاره میکنم و میگم که آقا برید این ویدیو رو ببینید، کامل‌تر صحبت کردم، هرچند که اینجا هم صرف اشاره است. اینم اضافه کنم واسه اون اعضایی که تا تهش موندن دمتون گرم و اهمیت میدید. احتمالاً یک سری ویدیو احمقانه کوچیک، کوتاه، بلند، هر چقدر این مدلی داشته باشم که تحقیقات خودم کامل نشده باشه، پرونده سازیم کامل نشده باشه، یا هنوز فرصتش رو نمیبینم که بخوام راجبش صحبت کنم اما نمیتونم دیگه خودم نگه دارم و اینجوری هم یه جور باید بهش اشاره کنم و یک سری ویدیو این مدلی داشته باشیم که فقط اشاره باشه به یک سری چیزا. بعد امضای کارم نیست که فقط اشاره کنم، کلی نظر شخصی دوست دارم بهش اضافه کنم و از کلی پرسپکتیو مختلف بهش نگاه کنم و کلی چیزهای دیگه بچسبونمش. ولی خب فعلا اینجوریه یک ذره تا من بتونم خالی کنم و این حرفای تکراری که بارها زدم. بازم دمتون گرم، شب و روزگار خوش.